بشر، جوامع بشری از دیرباز حکومت داشتند. انواع و اقسام حکومت ها رو تجربه کرده است بشر. اسلام این حکومت ها را، این نوع قدرتمندی ها و قدرت مداری ها را قبول ندارد، امامت را قبول دارد. این قاعده اسلامه. قدیر این رو بیان میکنه. مصداقش هم مشخص است. امیرالمومنین کسی است که هیچ کس نه در اون زمان و در زمانهای بعد نتوانسته است کمترین خدشه‌ای به شخصیت والای او و به نمایندگی او از مفاهیم و معارف قرآن خدشه کنه. خب بله، دشنام دادن، به خدا هم دشنام میدن، به پیغمبر هم علیه بالله دشنام میدن. دشنام دلیل نیست. هرگز هیچ انسانی وقتی که فکر میکند، وقتی از احساسات و تعصبات خود رو رها میکنه، ولو تا حدودی نمیتوانه در این پیکره نورانی، در این هیکل قدسی کمترین خدشه‌ای بکنه. این رو به عنوان مصداق امامت پیغمبر معین کرد. این شد قاعده. تا آخر دنیا هر جا مسلمان ها بخواهند و همت کنند و هدایت شوند از سوی خدا به اینکه اسلام را تحقق ببخشند و جامعه اسلامی را تحقق ببخشند، ضابطش این است، قاعدش این است: باید امامت را احیا کنند.